درود بر شما. محمد لامعی هستم و میخوام بخش دیگری از کتاب حال درمانی با دستان شفابخش رو که نوشته باربارا آن برنن هست رو براتون بخونم. خوشحال میشم اگر لایک کنید و برای دوستان خودتون ارسال کنید. تقدیم به همه کسانی که در راه سفر به خانه اند. فصل 22. شفای همه جانبه. آنچه که دانستن آن برای هر شفاگری ضروری است این است که شفاگری به معنای درمان تمام لایه‌های حاله است. علاوه بر این باید دانست که هر لایه با دیگری تفاوت بسیاری دارد. با تشریح مراحل مختلف شفا این امر روشن‌تر خواهد شد. نکته مهم دیگر این است که انرژی‌های شفابخش از درون بوته آتش چاکرای قلب عبور می‌کنند تا از حالت مادی به معنوی و بالعکس استحاله یابند. به فصل 16 مراجعه کنید. تمریناتی برای ذخیره کردن انرژی جهت شفاگری. همسو کردن خیش با انرژی‌های برتر و انجام دادن تمرینات فصل پیشین پیش از اقدام به معالجه هر بیمار بسیار اهمیت دارد. از این طریق تمام چاکراها برای ورود انرژی مورد نیاز پاک و شارژ می شوند. تمرینات مدیتیشن یاد شده را به مدت چندین ماه انجام دهید تا کاملاً با آنها هماهنگ گردید. اندوختن انرژی و تمرکز بر هدف پیش از آغاز کار بسیار مهم است. شب قبل از شفاگری مراقبه کنید. به هر یک از بیماران زمانی معادل 1 دقیقه اختصاص دهید. ذهن خود را کاملا خالی کنید و برای هر بیمار به مدت 1 دقیقه انرژی های مورد نیاز را به خود جذب کنید. می توانید بدون اینکه افکار مزاحم را به ذهن خود راه دهید با تمرکز بر یکایک بیماران انرژی لازم را جذب نمایید. در این وضعیت زمان مورد نیاز برای هر بیمار 1 دقیقه است. جریان یافتن انرژی را در درون خود مجسم کنید. علاوه بر این همانطور که در فصل 19 تشریح شد باید در زمینه تشخیص بیماری ها تجربیات کافی داشته باشید. استفاده از تجربیات چند تن از دوستان ضروری است. این دو امر تشخیص و حمایت توسط افراد با تجربه اختیاری نیستند، بلکه انجام آن برای هر کسی که مایل باشد مجرا شود ضرورت دارد. این کار بسیار دشوار است و هیچگاه نباید آن را ساده انگاشت یا با آن به عنوان تفنن برخورد کرد. سوء استفاده از این فنون ممکن است به تجربیاتی بسیار ناخوشایند منجر گردد و به فردی که بدون اکتساب انضباط معنوی لازم سعی در مجرا شدن می‌نماید صدمات زیادی وارد آورد. این امر معمولاً اتفاق می‌افتد. مجراگری در عمل محصول جانبی انضباط معنوی است. با در نظر داشتن این پیش نیاز فرد خواهد توانست به واسطه تمرین حضور راهنمایان معنوی را احساس کند. در این مورد توضیحات بیشتری در همین فصل ارائه خواهد شد. پیش از ملاقات با بیمار تمرینات فصل 21 را انجام دهید. در مواجهه با بیمار چنانچه قبلا او را ملاقات نکرده اید پس از تعارفات اولیه در مورد کاری که می‌خواهید انجام دهید مختصراً توضیح دهید. برقراری ارتباط با بیمار به گونه‌ای که برای او قابل درک باشد امری بسیار مهم است. سعی کنید حتی الامکان ساده و قابل فهم صحبت کنید. چنانچه دریافتید که بیمار در رابطه با حوزه انرژی اطلاعاتی دارد در سطح درک او سخن بگویید. برای برقراری ارتباط
کلی با بیمار سعی کنید سریعاً سطح معلومات بیمار را در مورد حاله و شفاگری کشف کنید. این عمل موجب راحتی خیال بیمار می شود و می توانید کار خود را آغاز کنید. من در جلسات شفاگری ابتدا روی کالبدهای تحتانی حاله کار می کنم و سپس به کالبدهای فوقانی می پردازم. فهرست مختصری از ترتیب مراحل شفا که در جدول 22.1 ارائه شده است می تواند جهت پیگیری جزئیات زیر مورد استفاده قرار گیرد. جدول 22.1 ترتیب مراحل شفاگری: 1. تجزیه و تحلیل کلی حوزه انرژی بیمار. 2. برقراری هماهنگی بین 3 حوزه انرژی که در شفا دخیل هستند، یعنی حوزه انرژی شفاگر، بیمار و راهنمایان یا حوزه انرژی کیهانی. 3. شفای 4 کالبد تحتانی، لایه‌های اول تا 4 حاله. الف: شارژ و پاکسازی حاله بیمار. ب: پاکسازی نخاع. ج: پاکسازی موضع بیمار در فرد. 4. درمان لایه کلیشه‌ای اتری، 5مین لایه حاله، جراحی معنوی. 5. شفای لایه کلیشه‌ای کتری، 7مین لایه حاله، بازسازی ساختار. الف: بازسازی لایه کلیشه‌ای کتری یا کالبد اعلی. ب: بازسازی چاکراهای لایه کلیشه‌ای کتری. 6. شفای لایه آسمانی، 6مین لایه حاله. 7. شفای لایه فلکی، 8مین و 9مین لایه‌های حاله. تشریح جزئیات مراحل شفاگری: 1. تجزیه و تحلیل کلی حوزه انرژی بیمار. در آغاز کار من معمولاً حوزه انرژی را به طور اجمالی بررسی می کنم تا شیوه استفاده بیمار از حوزه انرژی را کشف کنم. علاوه بر این، برای تشخیص ساختار شخصیتی بیمار به مشخصات جسمی او توجه می کنم. با شناسایی ساختار شخصیتی خواهم دانست که کدام یک از چاکراها از روی عادت مسدود شده‌اند. بنابراین بیشترین فعالیت خود را صرف آنها می کنم. سپس از بیمار می خواهم که بایستد و پاهایش را به اندازه عرض شانه ها باز کند و در حالی که زانوانش را خم و راست می کند به طور هماهنگ به تنفس بپردازد. این تمرین کمک می کند تا روشی را شناسایی کنم که طی آن بیمار انرژی خود را در بدن خود هدایت و منحرف می سازد. این انحراف مسبب بیماری است. به عنوان مثال، ممکن است انرژی در مسیر خود به سوی بالای پاها به طور یک نواخت جریان نیابد و این جریان در یک سمت بدن قوی تر باشد یا مناطقی در بدن بیشتر از سایر نقاط انرژی دریافت کنند. تمام این ناهماهنگی‌ها با مشکلات عاطفی و ذهنی بیمار ارتباط دارند. او میبایست با این مشکلات روبرو شده برای رفع آنها اقدام کند. مثلا فردی که از عشق ورزیدن می‌هراسد احتمالاً بیشتر انرژی خود را به بخش پسین بدن نزدیک به چاکرای قلب، کانون اراده هدایت می کند و بدین وسیله انرژی مورد نیاز برای تغذیه مرکز عشق در قلب خود را منحرف می کند. در گذشته پس از تشخیص کلی شیوه استفاده از حوزه انرژی توسط بیمار، چاکراها را به وسیله آونگ معاینه می کردم. ولی اکنون صرفاً مشکل مربوطه را قرائت می کنم. به مبتدیان پیشنهاد می کنم که به ساختار جسمی بیمار
توجه کنند و یافته‌های خود را با آنچه که در مورد ساختارهای شخصیتی خوانده‌اند مقایسه کنند. کدام یک از ساختارهای شخصیتی غالب هستند؟ محرک‌های روانی مربوطه کدامند؟ احتمال اختلال در کدام یک از چاکراها بیشتر است؟ جدول‌های فصل 13 را مرور کنید. اطلاعات فوق مطالب بسیاری را در مورد تعادل ذهنی، اراده و عواطف بیمار آشکار می کند و شاخصهای شخصیتی فعال و منفعل را در وجود او روشن می نماید. علاوه بر این، بدین وسیله می توان ساختمان جسمی بیمار را به دقت بررسی کرد. تمام این یافته ها می توانند بیمار را به درک عمیق‌تری از خویش هدایت کنند و نحوه پاسخگویی او به محرک‌های محیطی را در زندگی روزمره آشکار سازند. در این مرحله از بیمار درخواست می‌کنم کفش‌های خود را درآورده و جواهرات را نیز از خود دور کند، زیرا احتمال دارد انرژی سنگ‌های تزئینی با خطوط انرژی او تداخل کند. سپس از او می‌خواهم که به پشت روی تخت ماساژ دراز بکشد. در اینجا می توانید مطابق روش ذکر شده در فصل 10 به وسیله آونگ وضعیت چاکراهای او را بررسی کنید. معمولاً چنانچه برای بیمار مشکلی ایجاد نشود از بلورهای خود استفاده می کنم. همانطور که در فصل قبل گفتم، در سرخ بزرگی را در دست چپ بیمار و در کوهی بزرگ را در دست راست او قرار می دهم. علاوه بر این، یک قطعه یاقوت ارغوانی را نیز که دارای ناخالصی آهن می باشد در ناحیه چاکرای اول یا دوم او قرار می دهم. این عمل موجب استمرار ارتعاشات نیرومند در حوزه بیمار و استقرار بیشتر او می گردد. بلور چهارم را به عنوان پیمانه به کار می برم. این بلور قطعه گوارتز خالصی است که تقریباً 3 الی 4 سانتی متر پهنا دارد و طول آن 8 سانتی متر است. بلوری که از این حد بزرگتر باشد سنگین است و بلور کوچکتر نیز قادر به جذب انرژی زیادی نخواهد بود. این کوارتز پرتو بسیار نیرومندی از نور سفید را از نوک خود ساطع می کند که همچون اشعه لیزر در زدودن انرژی راکد از هر ناحیه از بدن مؤثر است. من این بلور را در مرحله پاکسازی به کار میبرم. 2. برقراری هماهنگی بین 3 حوزه انرژی دخیل در شفاگری. پیش از نخستین ملاقات با بیمار، همسو شدن شفاگر با انرژی‌های برتر حاضر در محیط کار بسیار اهمیت دارد. بدین منظور من مطابق تمرین 22 که قبلا ذکر شد، انرژی خود را سریعاً به بالاترین حد ارتعاشات چاکراها میرسانم و با توسل به دعا یا ذکر زیر لب یا با صدای بلند خود را با آگاهی مسیحا و نیروهای نورانی کیهانی همسو می کنم. دعایی که معمولاً می خوانم چنین است: به نام مسیح و نیروهای نوربخش کیهانی می خواهم مجرایی برای عشق، حقیقت و شفا باشم. چنانچه با مسیح و مسیحیت ارتباطی ندارید، از رابطه شخصی خود با آن یگانه هستی بخش، خدا، نور، مقدسترین استفاده کنید. پس از طی این مرحله چشمان خود را می‌بندم و با نفس‌های طولانی، آهسته و عمیق از بینی، تنفس سایشی ذهن خود را ساکت می‌کنم. سپس در زیر پای بیمار می‌نشینم و انگشت شست خود را بر روی نقطه انعکاس شبکه خورشیدی در کف پای بیمار قرار می‌دهم. بر اساس یافته‌های مربوط به عکس‌العمل شناسی کف پا، این نقطه درست زیر برآمدگی پنجه پا قرار دارد. شکل 22-2. در این حال بر روی بیمار تمرکز می‌کنم تا 3 حوزه انرژی بیمار، خود و نیروهای برتر را با یکدیگر تنظیم کنم. این عمل را می‌توان با تمرکز بر چاکرای تاج
و انتقال انرژی از طریق بدن بیمار به چاکرای تاج او انجام داد. سپس می توان با لمس نقاط انعکاسی کف پا و احساس وضعیت انرژی هر یک از این نقاط اعضای بدن بیمار را اجمالاً بررسی کرد. معمولاً مهمترین مراکزی که نیازمند مراقبت هستند اعضای اصلی بدن و ستون فقرات می باشند. نقاطی که در کف پا از تعادل خارج شده‌اند بیش از حد نرم یا سخت هستند. به عنوان مثال ممکن است گوشت کف پا پس از فشار انگشت به حالت اولیه خود باز نگردد و به فنریت و ارتجاع بیشتری نیاز داشته باشد. ممکن است بیش از حد ارتجاعی باشد و اثری بر روی آن باقی نماند یا همچون حالت گرفتگی عضلات منقبض باشد. ممکن است احساس کنید در نقطه بخصوصی چشمه کوچکی از انرژی در حال فوران است یا گرداب کوچکی تشکیل شده است. این امر در مورد چاکرای سوزنی نیز صادق است. این نقاط همانند گرداب‌هایی ریز از انرژی یا چاکراهای بسیار کوچک هستند. چاکرای سوزنی نامتعادل یا دارای فورانی از انرژی است و یا مانند گردابی کوچک انرژی را به درون خود می‌مکد. با یافتن نقطه مورد نظر می توانید به دلخواه خود انرژی را به طور اختصاصی به سوی آن بفرستید. الف، مجرا شدن برای شفاگری. هنگامی که مراحل شفاگری را به ترتیب پشت سر می‌گذارید، می توانید اطلاعات مورد لزوم را از مجرای دیگری دریافت کنید. وقتی که صرفاً به عنوان مجرایی برای شفای بیمار عمل می کنید، در واقع به راهنمایان معنوی اجازه می دهید تا به طور فزاینده از انرژی شما در دو جهت استفاده کنند. نخست، جاری ساختن ارتعاشات نوری مختلفی از طریق حوزه انرژی شما. معکولاً رنگ‌ها و غلظت هر یک از آنها توسط راهنما برگزیده می شوند و مجرا خود را صرفاً با ارتعاشات نور سفید یا نور مسیحا هماهنگ می کند. دومین مورد به ورود تقریبی راهنمایان به حوزه انرژی شفاگر مربوط می شود. در این روش راهنمایان با نفوذ مستقیم در حاله شفاگر مستقیماً به درمان حوزه انرژی بیمار می پردازند. در هر دو صورت اجازه دهید راهنمایان معنوی دستان شما را هدایت کنند. در مورد اول این هدایت جنبه‌ای عمومی‌تر دارد و حرکات مورد نظر راهنمایان می توانند بلافاصله پس از اینکه بدن بیمار را لمس کردید به دستان شما منتقل شوند. هدایت مذکور در مورد دوم بسیار پیچیده و دقیق است و معمولاً در سطوح برتر حوزه انرژی وارد عمل می شود. لایه‌های 5 الی 7. بسیاری از اوقات دست راهنما از درون دست شفاگر عبور کرده مستقیماً به بدن بیمار نفوذ می کند. در اینجا شفاگر باید بی‌نهایت دقیق باشد تا ناخواسته در کار راهنمایان اختلال ایجاد نکند. به عنوان مثال در درمان لایه 5 چنانچه از ثابت نگاه داشتن دست یا حرکت دادن آن در مسیری به خصوص خسته شدید، برای توقف کار و استراحت حتماً باید راهنما را در جریان بگذارید و به او فرصت دهید تا با تنظیم ارتعاشات امکان ایجاد این گسستگی در روند انرژی دهی را فراهم کند. اگر دست خود را پیش از موعد مناسب حرکت دهید، بیمار دچار شوک می‌گردد و معمولاً به شدت از جا می‌پرد. در این صورت باید مداوا را از سر گیرید و اختلال به وجود آمده را نیز ترمیم کنید. با کسب تجربه بیشتر با ترتیب فازهای انرژی دهی آشنا می شوید و می توانید در صورت لزوم با پیروی از این ترتیب به استراحت بپردازید. 3. درمان 4 لایه تحتانی حاله. الف، چلاتیون، شارژ و پاکسازی حوزه انرژی بیمار. کلمه چلاته از ریشه کلمه یونانی چله
یا پنجه مشتق شده است و مفهوم آن بیرون کشیدن است. روزالین برویر که بنیانگذار این روش بود، این کلمه را در مفهوم پاکسازی حوزه بیمار به وسیله استخراج بخش‌های گسسته شده هاله به کار برد. به علاوه چلاتیون مانند باد کردن بادکنک حوزه انرژی را از انرژی سرشار می کند و آن را به تعادل در می آورد. این عمل از کف پا شروع می شود و انرژی را به درون بدن می فرستد. بهترین کار ارسال انرژی به طبیعی ترین شکل ممکن است. بدین ترتیب تعادل و تندرستی کل سیستم تأمین می گردد. بنابراین انرژی از سمت پا به درون بدن ارسال می شود، زیرا معمولاً چاکرای اول و دو چاکرای کف پاها وظیفه جذب انرژی از زمین را بر عهده دارند. این دسته از انرژی ها که از زمین جذب می شوند همواره در درمان جسم مورد نیاز هستند، زیرا در حد ارتعاشات چاکراهای تحتانی و طبقه فیزیکی می باشند. بنابراین با انجام دادن عمل چلاتیون به طبیعی ترین شکل انرژی را به درون حوزه‌ای تخلیه شده سرازیر می کنید. حاله یا حوزه انرژی نیز این انرژی را به نوبه خود به درون می کشد و آن را به محل مورد نیاز می رساند. از سوی دیگر اگر انرژی را مستقیما از منطقه آسیب دیده به درون حاله بیمار بفرستید، ممکن است ابتدا به بخش دیگری از بدن منتقل شود و پس از مدتی شروع به تغذیه مکان مورد نظر بنماید. این روش به اندازه شیوه اول مؤثر نیست، زیرا با طبیعت حوزه انرژی منافات دارد. در شکل 22.3 می توانید طرح کار را مشاهده کنید. در شکل‌های بعدی روند تغییر در حاله بیمار در طی مراحل مختلف شفا را مشاهده خواهید کرد. هنگامی که مری نخستین بار به نزدم آمد، حاله‌ای راکد، تیره و نامتعادل داشت. شکل 22.4 در نواحی لگن، شبکه خورشیدی و شانه‌های او موانعی به رنگ قرمز تیره و آبی مشاهده می‌شد. چاکرای شبکه خورشیدی او دچار اختلال شده بود و به نظر می رسید که مخروطی کوچک در قسمت چپ و بالای این چاکرا مانند فنری از جای خود بیرون آمده است. این اختلال تا لایه‌های پنجم و هفتم حاله پیشرفت کرده بود. اختلال مذکور به فتق او مربوط می شد. او در نواحی یاد شده احساس درد می کرد. به علاوه در برقراری ارتباط عمیق با افراد دچار مشکل بود. در طی چند هفته با پیشرفت درمان نه تنها حوزه انرژی او مجدداً شارژ، متعادل و تجدید بنا شد، بلکه روش ایجاد ارتباط با دیگران نیز آموخت. اطلاعاتی که با روش مجراگری به دست آمد در این بهبودی تاثیر زیادی داشت. بر اساس این اطلاعات او از دوران طفولیت از روی عادت حوزه انرژی خود را مسدود می‌کرد که این امر مشکلاتی روانی و جسمی را به وجود آورده بود. اینک بیایید با هم مراحل مختلف شفاگری را یک به یک بررسی کنیم. فرض می‌کنیم بیمار همان مری است. بنشینید و دستانتان را روی کف پای او قرار دهید. به این کار ادامه دهید تا هنگامی که حاله او به طور عمومی پاک و متعادل گردد. شکل 22.5 انرژی که در این شرایط به درون حاله او جریان می‌یابد تمام حوزه را فعال می‌کند. سعی نکنید رنگی را که از شما عبور می‌کند کنترل کنید و بگذارید به طور خودکار جریان یابد. چنانچه بر رنگ به خصوصی تمرکز کنید ممکن است باعث بروز اختلال گردید، زیرا خود حوزه انرژی از ذهن خطی شما هوشیارتر است. اگر حوزه انرژی و چاکراهای شما پاک باشند و قابلیت جذب تمام رنگ‌ها را از حوزه انرژی کیهانی داشته باشند، حوزه بیمار خواهد توانست آنچه را که بدان نیاز دارد
جذب کند. چنانچه یکی از چاکراهای شما مسدود باشد، قادر نخواهید بود فرکانس نوری خاص آن چاکرا را از خود عبور دهید. در این صورت برای رفع مشکل باید تمرین مخصوص گشودن چاکراها را انجام دهید. شکل 22-6 مسیر عبور انرژی را در امتداد جریان عمودی انرژی و چاکراها به سوی چاکرای قلب شفاگر و سپس خروج آن از دستهای او به حوزه انرژی بیمار نشان می‌دهد. هنگامی که جریان انرژی به پاکسازی، شارژ و به طور کلی تجدید حیات حوزه انرژی بیمار می‌پردازد، احتمالاً شما نیز عبور آن را از دستان خود حس می‌کنید. به نظر می‌رسد چشمه ای از دستانتان جاری است. ممکن است این جریان را به شکل گرما یا خارش حس کنید یا آن را به صورت ضربان‌های آرام و موزون احساس نمایید. چنانچه دارای چنین حساسیتی باشید، تغییرات این جریان را نیز حس خواهید کرد. گاهی مقدار انرژی در یک سمت بدن بیشتر است. در این شرایط ضربان ارتعاشات تغییر می کند و جهت جریان یا حتی محل حفره خالی از انرژی در بدن بیمار نیز جابجا می شود. در این گونه مواقع انرژی در گردشی کلی در سراسر حاله بیمار جریان می یابد. با استمرار این تلاش به مدت چند دقیقه از شدت جریان کاسته می شود و جریانی برابر از انرژی در دو سمت بدن بیمار برقرار می گردد. این بدین معنی است که حاله بیمار متعادل شده و می توان به مرحله بعدی پرداخت. تصویر 22.5 نشان دهنده حاله مری پس از پاکسازی است. آن را با شکل 22.4 پیش از پاکسازی مقایسه کنید. اینک به جانب پهلوی راست بیمار حرکت کنید. در حال حرکت تماس یکی از دستهای خود را با بدن او حفظ کنید تا ارتباط لازم برقرار بماند. دست راست خود را روی کف پای چپ بیمار و دست چپ را بر مچ پای چپ او قرار دهید. برای این کار باید بر روی بیمار خم شوید. شکل 22.7 بگذارید انرژی با عبور از پای بیمار از دست راست به دست چپتان جریان یابد. در ابتدا ممکن است این جریان ضعیف باشد، ولی با پر شدن معابر انرژی در بدن بیمار این جریان قوی تر خواهد شد. هنگامی که پای بیمار از انرژی پر می شود، مجددا جریان آن در بین دستان شما کاهش می یابد. سپس همین عمل را در مورد پای راست تکرار کنید و آن را مانند پای چپ از انرژی سرشار سازید. اینک دست راست خود را روی مچ پای چپ و دست چپ را روی زانوی چپ بیمار قرار دهید و انرژی را از جهت راست به چپ به جریان اندازید. در ابتدا ممکن است جریان ضعیف بوده در یک سمت پا از دیگری بیشتر باشد. هنگامی که کار به پایان رسید، همین عمل را در مورد پای راست انجام دهید. شکل 22.8 وقتی که بین مچ پا و زانو به پاکسازی می‌پردازید، ابرهای تیره نواحی ران و باسن از بین می‌روند و حوزه انرژی در آن بخش درخشش بیشتری می‌یابد. سپس بخشی از تیرگی سمت چپ شبکه خورشیدی زدوده می‌شود. کار بر روی پاها را ادامه دهید. مفصل به مفصل، زانو به بالای ران، سمت چپ و سمت راست. شکل 22.9 در این حال پاکسازی حاله بیمار ادامه می‌یابد و او به وضعیت متفاوتی از آگاهی وارد می‌شود. از بالای ران به چاکرای دوم بروید. شکل 22.10 اینک حاله بیمار در ناحیه لگن به خصوص در حد فاصله دو دست شما پاک می شود. در این وضعیت دست راست شما بر بالای ران و دست
چپ بر روی مرکز چاکرای دوم درست بالای استخوان لگن قرار دارد. همین کار را در سمت دیگر بدن بیمار انجام دهید. از نقطه‌ای به نقطه دیگر بروید و به واسطه ازدیاد و کاهش شدت جریان انرژی از تغییرات انجام شده در حاله و میزان پالایش آن اطلاع حاصل کنید. هر بار که دست خود را در محل جدیدی قرار می دهید، ابتدا انرژی به آرامی جریان می یابد و این امر تا هنگامی که بین حوزه شما و بیمار ارتباط کاملی برقرار گردد ادامه می یابد. در این هنگام شدت جریان افزایش یافته به اوج خود می رسد و سپس به آرامی کاهش می یابد، متوقف می شود یا به کندی ادامه می یابد. این نشانه‌ای برای جابجایی دستان شماست. اثر جریان انرژی خارش یا گرماست. همیشه پیش از جابجایی اطمینان حاصل کنید که جریانی یک نواخت از انرژی در هر دو طرف یعنی محل دو دست جاری است. این توازن در مورد دو پا یا دو جهت قرینه بدن نیز باید مراعات گردد. پس از پاکسازی دقیق چاکرای دوم و شارژ و تجدید تعادل در آن، دست راست را بر روی این چاکرا و دست چپ را روی چاکرای سوم بگذارید. شکل 22-11. در مورد مری میبایست برای پاکسازی چاکراهای دوم و سوم زمان بیشتری صرف میکردم، زیرا بیشترین میزان انسداد در آن نواحی مشهود بود. هنگامی که این محدوده را پاکسازی نمودید، دست راست را بر چاکرای سوم و دست چپ را بر چاکرای چهارم بگذارید. با آغاز تصفیه و شارژ چاکراها، ارتباط شفاگر و بیمار عمیق‌تر می‌گردد. حتی شاید سرعت تنفس آنان نیز یکسان گردد. بدین ترتیب شما و بیمار آینه یکدیگر می‌شوید. در پی این امر می‌توانید با ایجاد و تغییر در سرعت تنفس خود دم و بازدم او را نیز کنترل کنید. این کار در این مرحله از شفا بسیار مهم است، زیرا با کار کردن بر روی چاکراهای مختلف محتویات عاطفی چاکراها را به حرکت در می‌آورید. جابجایی در محتویات عاطفی چاکراها و آزاد شدن عقده‌های مربوطه ممکن است باعث شود بیمار برای کنترل عواطف نفس خود را در سینه حبس کند. در اینجا با برقراری ارتباط بیشتر بین چاکراهای دوم و سوم، مری تلاش می کند تا راه عواطف خود را مسدود سازد، اما شما او را به تنفس تشویق می کنید. او از شما پیروی می کند و در نتیجه به گریه می افتد. همراه با این گریه احساسی از تنهایی به هر دوی شما روی می آورد. ممکن است در اینجا آن دسته از تجربیات کودکی مری را که با این احساس تنهایی ارتباط دارند مشاهده کنید. مشاهدات خود را با او مطرح کنید. با این کار او رابطه بین تجربیات فوق و احساسی درون خود را بهتر درک می کند و کمی بیشتر می گرید. در اثر ابراز عواطف مسدود شده در چاکراهای دوم و سوم، این چاکراها گشوده تر و پاکتر می گردند، چنانچه تحمل عواطف فوق برای شما دشوار است. سرعت تنفس خود را تغییر داده آگاهی خود را به سطحی بالاتر ارتقا دهید. به ارسال انرژی ادامه دهید. با پاک شدن چاکراها مری آرام خواهد شد. شکل 22-12 نشان می دهد که عمل پاکسازی 4 لایه تحتانی حاله مری را پاک کرده است، اما پارگی آن هنوز پابرجاست. چاکرای سوم در جایی که دچار پارگی شده است، یعنی لایه های پنجم و هفتم، به مراقبت ویژه نیازمند است. برای پاکسازی چاکرای چهارم، پنجم و ششم با
قرار دادن دست چپ بر روی چاکرای بالایی و دست راست بر روی چاکرای پایینی به سمت بالا پیشروی کنید. بیشتر بیماران هنگام کار بر روی چاکرای پنجم ترجیح می دهند دست چپ شفاگر به جای بالای گردن در زیر گردن قرار گیرد. پس از اتمام این مرحله صندلی خود را به بالای سر بیمار منتقل کنید و هر یک از دستان خود را بر روی یکی از شانه‌های او قرار دهید. انرژی را بین شانه چپ و راست او متعادل کنید و سپس به آرامی دستان خود را از دو سوی گردن به سمت شقیقه ها بالا آورید و در عین حرکت کماکان انرژی را از دستهایتان عبور دهید. در این قسمت چنانچه در مرحله نوآموزی هستید به مرحله ششم شفا می‌پردازید که در ذیل نکته ششم تشریح شده است. پس از مرحله ششم کار را در لایه هفتم به اتمام برسانید. این مرحله زیر عنوان مهربوم لایه کلیشه‌ای کتری تشریح شده است. در آغاز حرفه شفاگری تا کسب مهارت بیشتر کاری بیش از این انجام ندهید. انجام دادن این مراحل در حدود 1.5 ساعت به طول می انجامد. پس از ساعتها تمرین به تدریج لایه‌های برتر حوزه انرژی را شناسایی خواهید کرد و آنگونه که در ذیل عناوین شماره 4 و 5 ذکر شده در آن سطوح به کار خواهید پرداخت. پس از طی این مرحله حتی ممکن است لایه‌های برتر را نیز حس کنید و مطابق عنوان شماره 7 در سطوح 8 و 9 حاله به شفاگری بپردازید. من معمولاً برای حصول اطمینان از اینکه دانشجویان هیچ یک از موارد ضروری را در مورد پاکسازی نادیده نمیگیرند از آنان میخواهم یک بار به طور کامل عمل چلاتیون را انجام دهند. بعدها هنگامی که آنان در انرژی دهی به حوزه انرژی و لمس آن مهارت لازم را کسب کردند نیازی به پاکسازی یکایک چاکراها نخواهند داشت، زیرا در آن شرایط خود تشخیص می دهند که عمل پاکسازی را تا کدام چاکرا باید ادامه دهند. در مورد بیماران قلبی عمل معکوس کردن پاکسازی ضروری است، یعنی انرژی را باید از ناحیه چاکرای قلب به خارج جاری کرد، زیرا انرژی راکت تیر رنگی در این منطقه وجود دارد. در اینجا چند نکته دیگر را نیز در مورد پاکسازی مطرح می کنم. به یاد داشته باشید که خود را مجرا قرار دهید و عمدن انرژی را از خود عبور ندهید، بدین معنی که صرفاً ارتعاشات حاله خود را به سطوح مورد نیاز می رسانید و آنگاه مانند قرار دادن دو شاخه‌ای درون پریز برق خود را با حوزه انرژی کیهانی مرتبط می کنید و اجازه می دهید در شما جریان یابد. اگر در شفاگری جز این عمل کنید به سرعت خسته می شوید. نمی توانید از انرژی خود مصرف کنید یا در حوزه خود انرژی کافی برای شفاگری بیابید. باید مجرای عبور انرژی گردید. در عمل مجرا شدن تنها وظیفه شما بالا بردن ارتعاشات است تا مدار حوزه انرژی کیهانی را کامل کنید. تمرینات مربوط به گشودن چاکراها که قبلا تشریح شد برای بالا بردن ارتعاشات انرژی حوزه بسیار مفیدند. چنانچه از قبل برای شفاگری آماده باشید، کار خود را از لحاظ فرکانسی از سطح بالاتری شروع می کنید. در طول شفاگری صرفاً به این دلیل که در وضعیت آگاهی برتری به سر میبرید به آرامی از لایه‌ای به لایه بعدی انتقال می‌یابید، به خصوص در صورتی که تمرکز و تنفس صحیح خود را حفظ کنید. با تداوم بیشتر در آگاهی یاد شده احتمال انتقال به سطوح هرچه برتر افزایش می‌یابد. بهترین روش تنفسی که من نیز آن را استفاده می‌کنم دم و بازدم‌های طولانی و ممتد همراه با مکث‌های کوتاه بین دو تنفس است. این تنفس از نوع سایشی است، فصل 18 و از
راه بینی انجام می شود. علاوه بر این می توانید بر گسترش حاله خود نیز تمرکز کنید. مهمترین است هماهنگی حواس با حوزه‌های انرژی اطراف و استمرار در این وضعیت است. چنانچه در روند جریان انرژی مکسی پدیدار شد، می تواند نشانگر ورود فرکانس ارتعاشی بالاتری به حوزه انرژی شما باشد. کمی صبر کنید. چنانچه ورود چنین فرکانسی را حس نکردید، به کار خود ادامه دهید. هنگامی که به مدت بیشتری خود را با آگاهی برتر تنظیم کنید، تغییراتی در فرکانس‌های ورودی رخ خواهد داد. در نهایت خواهید توانست با تنظیم حرکات تنفسی و تمرکز بیشتر، درجات بخصوصی از فرکانس‌های ارتعاشی را در خود ثابت و مستمر نگاه دارید. دستان خود را کمی منقبض کنید و به طور ثابت بر روی بدن بیمار نگاه دارید. انرژی هایی را که از طریق چاکراهای خود دریافت می کنید از دستانتان عبور داده به بدن بیمار منتقل کنید. برای تسریع در جریان انرژی می توانید بدن خود را به لرزش درآورید. تمرین شماره 25 مربوط به فصل 21. در این مرحله از کار احتمالاً جریان در چاکراهای تحتانی بیشتر از چاکراهای فوقانی بدن شماست. به علاوه مقدار زیادی از انرژی از طریق کف پاها به زمین منتقل می گردد. حتماً پاهای خود را کاملاً بر روی زمین قرار دهید. تصور کنید که از کف پایتان ریشه هایی به اعماق زمین می رود و انرژی آن را جذب می کند. این عمل موجب تغذیه و شارژ کالبدهای تحتانی می گردد. سعی کنید در همه حال راحت باشید تا انرژی به طور آزادانه جریان یابد. حوزه انرژی بیمار انرژی را دریافت می کند و به طور خودکار به ناحیه مورد نیاز می رساند. به عنوان مثال، اگر دستانتان روی پای بیمار باشد، انرژی می تواند از نخاع بالا رفته و به پشت سر او برسد. در حین پاکسازی و آماده کردن بیمار برای اقدامات تخصصی تر، شفاگر می تواند از فرصت استفاده کرده و به قرائت حوزه بیمار و برقراری ارتباط با او بپردازد. در این زمان بیمار خود را می گشاید و تاریخچه زندگی خود را با ذکر جزئیات بیشتری با شفاگر در میان می گذارد. با قرار دادن دستان شفاگر روی بدن بیمار، اعتماد دو جانبه عمیق‌تری حاکم می گردد. در این احوال شفاگر ضمناً بدن بیمار را برای یافتن منطقه آسیب دیده بررسی می کند. در تصویر 2212 می بینیم که حاله مری پاکسازی شده و شفافتر از پیش است. آزاد شدن عواطف در طی پاکسازی چاکراهای دوم، سوم و چهارم آرامش عمیقی را در وی به وجود آورد. اینک 4 لایه اول حاله او چنان پالایش شدند که میتوان با تکیه بر نیروی آنها به کالبدهای پنجم و هفتم پرداخت. ممکن است برخی از بیماران حتی پس از پاکسازی کامل حاله تا سطح چاکرای ششم نیز آماده نباشند و هنوز انجام پاکسازی بیشتر در مناطق به خصوصی که دارای اختلالات شدید است ضروری باشد. برای نیل به این هدف 2 راه وجود دارد: نخست پاکسازی مسیر نخاع و دوم دفع یا جذب زباله‌های موجود در حاله از معابری به خصوص. به پاکسازی نخاع ممکن است بیماری به پاکسازی نخاع نیاز داشته باشد. شکل 22-13. این عمل به طور کلی عملی مفید است، زیرا جریان نیروی عمودی را در بدن پاکسازی می کند. اما من به طور معمول این کار را انجام نمی دهم مگر اینکه در ناحیه نخاع مشکل خاصی مشاهده شود، زیرا سایر مشکلات معمولاً مهمتر هستند و نخاعی سالم در جریان چلاتیون به خودی خود پاک می گردد. بخشی از این فن را از استادم سیبی آموختم. برای پاکسازی نخاع از بیمار درخواست کنید که بر روی شکم دراز بکشد. در این مورد ضروری است که میز یا تخت شما در ناحیه‌ای که سر بیمار در آن قرار می‌گیرد دارای سوراخی باشد تا بینی بیمار در آن قرار گیرد، زیرا سر او نباید به سمت عقب خم شود. در ضمن نباید روی خود را به طرفین بگرداند.
با انگشتان شست محل سوراخ‌های خاجی در ناحیه لگن را که محل عبور دسته‌ای از عصب هاست ماساژ دهید. این ناحیه بالای گلیتیوس ماکسیموس و در محل مهره کمر قرار دارد. اگر این قسمت را نمی‌شناسید، به یکی از کتب کالبدشناسی مراجعه کنید. این بخش متشکل از استخوان‌های مثلثی است که در هم فرو رفتند و رأس این مجموعه به سمت پایین است. در هر سمت این مثلث 5 حفره وجود دارد. آخرین مهره ستون فقرات بر روی این مجموعه سوار می شود و استخوان دنبالچه از رأس این مثلث آغاز می شود. حفره های استخوان خاجی را با انگشت شست خود دایره‌وار ماساژ دهید. انرژی که از انگشتان شما عبور می کند به رنگ نارنجی متمایل به قرمز است. به همین ترتیب در سمت راست بیمار بنشینید و با قرار دادن هر یک از انگشتان شست در یک طرف ستون فقرات به سوی سر بیمار حرکت کنید. بهترین نتیجه زمانی به دست می آید که حرکت انگشت دست راست در جهت عقربه های ساعد و انگشت چپ برخلاف آن باشد. اینک دو دست خود را مانند شکل 22-13 پیاله کنید و بر روی چاکرای دوم قرار دهید. انرژی نارنجی قرمز را از دستانتان به درون چاکرا بفرستید و در این حال دستان خود را در جهت عقربه های ساعد به گردش درآورید. در این حرکت باید جریان انرژی خود را در فرکانس نارنجی قرمز ثابت نگاه دارید. این روش در فصل 23 که به رنگ درمانی مربوط می شود تشریح می گردد. چاکرا را شارژ کنید. هنگامی که شارژ چاکرا پایان یافت، دستان خود را به سوی سر بیمار در امتداد ستون فقرات حرکت دهید. در حالی که دستانتان از برابر چاکرای دوم عبور می کند، اجازه دهید نور آن از نارنجی به اشعه متمرکزی مانند لیزر به رنگ آبی تغییر کند. جریان انرژی را طی حرکت به هیچ وجه قطع نکنید. برای اینکه این حرکت را بهتر انجام دهید، لازم است که مرتباً وضعیت نشستن خود را تنظیم کنید. اشعه آبی رنگ متمرکز نخاع را پاکسازی می کند و انرژی راکت را از بالای سر یعنی چاکرای تاج دفع می کند. کل این حرکات را 3 بار انجام دهید تا مسیر جریان اصلی انرژی کاملا پاک شود. برای کمک به باز شدن چاکراهای چهارم و پنجم می توانید به آرامی به آنها ضربه بزنید. جیم، پاکسازی مناطق تعیین شده در حاله بیمار. در هنگام پاکسازی از طریق حس برتر منطقه عمل بعدی را در کالبد فیزیکی شناسایی کنید. با کسب مهارت بیشتر برای کار در مناطقی که انرژی راکت بیشتری دارند، نیازی نیست که تمام چاکراها را پاک کنید. پس از تمرینات زیاد برای تمرکز بر منطقه به خصوصی در بدن بیمار، باید حداقل از چاکرای اول تا چاکرای قلب را پالایش نمایید. به الهامات دریافتی خود اعتماد کنید. کار اساسی تر این است که انرژی را به درون حوزه‌ای که دارای انرژی راکت است بفرستید و بدین وسیله موانع موجود در آن را ساست کنید. همراه با این عمل یا بدون آن می توان لعاب موجود در حال را مستقیما با دست بیرون کشید. برای به جریان انداختن انرژی در ناحیه‌ای به خصوص می توانید از دستانتان به طور مجزا یا به هم چسبیده استفاده کنید. با قرار دادن هر یک از دستها در یکی از طرفین انسداد انرژی، جلو و پشت، بالا و پایین بدن، می توانید انرژی راکت را با دست راست به پیش برانید و با دست چپ جذب کنید یا بالعکس. برای کسب اطلاعات بیشتر در مورد فن رانش، کشش، توقف به فصل 7 مراجعه کنید. گاهی این عمل کفایت می کند و گاهی نیز استفاده از هر دو دست مناسب تر خواهد بود. به وسیله هر دو تکنیک می توان انرژی را مستقیما به درون انسداد فرستاد و در عمق حاله نفوذ کرد. این روش
در ضمن انرژی تازه را به ژرفای هاله سرازیر می کند و شیوهی مناسب برای پر کردن چاکراها محسوب می گردد. شکل 22-14 هر دو وضعیت دست را نشان می دهد. در روش دو دستی شست دستها را به هم قفل کنید و کف دستها را به شکل پیاله درآورید. رو به پایین بر فراز منطقه مورد نظر نگاه دارید. حتما باید دستان خود را کاملا به یکدیگر چسبانده و بین آنها یا انگشتان هیچ روزنه‌ای باقی نماند. انگشتان باید کمی خم شوند. برای افزایش جریان انرژی دستان خود را به لرزش درآورید. خواهید دید که بدین وسیله می توانید انرژی را چون شعاعی از نور به اعماق بدن بیمار بفرستید. این شعاع انرژی خلأ موجود در حال را پر می کند و پیوند انرژی های راکت را سست می نماید. راهنمایان معنوی شما را در مورد آنچه که مورد نیاز است هدایت کرده انرژی لازم را به سویتان ارسال می کنند. چنانچه آنان از این روش برای گشودن گره های انرژی استفاده کنند، به تدریج فرکانس ارتعاشات ارسالی را تغییر می دهند و پس از مدتی جریان انرژی را معکوس می کنند تا انرژی های مرده را به بیرون بمکند. شما صرفاً اجازه دهید دستانتان به شیوه مناسب حرکت کنند تا بدین وسیله با عمل مکش هماهنگ گردند. می توانید مقارن با خروج ارگان مرده دستان خود را بالا برید تا راهنمایان آن را از شما بگیرند. استفاده از دستان کالبد اتری شیوه دیگری برای مکش انرژی مرده از حاله بیمار است. برای این کار تجسم کنید که انگشتان اتری شما طویل شده به بدن بیمار نفوذ می کنند و همچون بیلچه یا شنکشی انرژی مرده را جمع‌آوری کرده به بیرون می کشند. تنها کاری که شما می بایست انجام دهید این است که انرژی مذکور را برداشته و از حاله بیمار خارج کنید. سپس راهنمایان با پرتو افشانی این انرژی را احیا می کنند و آن را به نوری سفید مبدل می سازند و سپس آن را در فضا متفرق می نمایند. بدین ترتیب اتاق کار شما مملو از انرژی مرده سرگردان نمی گردد. سپس در مرحله بعدی در شفا گام می نهید. به وقت مقتضا می توانید انرژی راکت را به وسیله قطعه بلوری نیز از حاله بیمار خارج کنید. به فصل 24 مراجعه شود. در این شیوه بلور به ابزاری قدرتمند مبدل می شود، زیرا به عنوان اشعه لیزر عمل می کند. این اشعه حاله بیمار را می شکافد و انرژی راکت را جمع‌آوری می کند. سپس شما آن را بیرون کشیده به دست راهنمایان می سپارید تا آن را به نور سفید تبدیل کنند. استفاده از بلورها همیشه مناسبت ندارد. برخی از افراد به قدری حساس هستند که تحمل چنین برش عمیقی را ندارند. پس از کار بر روی لایه کلیشه‌ای کتری هرگز از بلور استفاده نکنید. روش کار در این لایه را بعداً شرح خواهم داد. در غیر این صورت اثر شفا بر این لایه از بین خواهد رفت. بنابراین بیمار پس از شفای لایه کلیشه‌ای نیازی به بلور ندارد. این کار میباید پیش از رسیدن به لایه مذکور در هر نقطه معینی از بدن انجام گیرد. در مورد مری از هیچ نوع سنگی استفاده نشد. در خلال کار شفاگر می تواند لایه‌های مختلف حاله را بررسی کند تا چنانچه هر یک از اعضا تحت کنترل هر یک از چاکراها در سطح کلیشه‌ای نیازمند ترمیم هستند اقدامات مقتضا را انجام دهد. اقدام به شفاگری در لایه کلیشه‌ای اتری یا کتری عملی است که راهنمایان معنوی در مورد آن تصمیم می‌گیرند.
این عمل میبایست پس از پالایش کامل 4 لایه اول حاله انجام گیرد. در واقع آلودگی لایه‌های تحتانی موجب می‌شود که رویت کالبد کلیشه‌ای اتری از لابلای انرژی راکت و تیره بسیار دشوار باشد. چنانچه راهنمایان ضرورت کار بر روی کالبد کلیشه‌ای کتری لایه هفتم را تشخیص دهند، شفاگر باید بلورها را از بیمار دور کند، زیرا وجود آنها در کنار بیمار موجب می شود که نتواند از کالبد خود خارج گردد، در حالی که در این شرایط خروج بخشی از بیمار از کالبدش ضروری است. در غیر این صورت درد بسیاری را متحمل خواهد شد و این موجب شکست عمل خواهد گشت. یک بار من بدون دور کردن بلورها از بیمار تلاش کردم تا پارگی مختصری را در کالبد هفتم بخیه بزنم. در لحظات نخستین عمل بیمار از شدت درد به فریاد آمد. در این هنگام دستان من با بدن او تماس نداشتند. به سرعت بلورها را جابجا کردم. کار بخیه را به اتمام رساندم و التهاب بزرگ سرخ رنگی را که در اثر درد در لایه‌های 1، 2، 3 و 4 به وجود آمده بودند به وسیله روش‌های پاکسازی که قبلا تشریح شد زدودم. در این مرحله از شفا اگر راهنمایان کار بر روی لایه کلیشه‌ای اتری لایه پنجم را ضروری تشخیص دهند، جابجایی بلورها ضرورتی ندارد. به نظر من دلیل این امر این است که فعالیت‌های این کالبد در فضای منفی انجام می‌گردد و لایه مذکور از لحاظ حسی به بدن وصل نیست. دال، تمرینی برای فراخوانی راهنمایان به درون حاله شفاگر هنگام کار. چنانچه در فراخوانی راهنمایان به درون حوزه انرژی خود دچار مشکل هستید، تمرین زیر را توصیه می کنم. در صورتی که مایل باشید می توانید این تمرین را حتی پیش از آغاز کار انجام دهید. البته حتما پیش از انجام دادن آن به وسیله تمرین 22 تصویرسازی یا تجسم در فصل 21 حوزه انرژی خود را شارژ کنید. پس از اینکه حوزه انرژی خود را شارژ و متعادل نمودید، تمرین بالا را تکرار کنید و برای تسهیل در ورود اساتید آن را کمی تغییر دهید. چنانچه دستانتان با بدن بیمار تماس دارد، پیش از آغاز تمرین آنها را به آرامی از بدن او دور کنید. به چاکرای اول خود باز می‌گردیم. آن را در حال دوران و قرمز رنگ مجسم کنید. این رنگ را با تنفس 2 بار به درون بکشید. در دم دوم آگاهی خود را به چاکرای دوم منتقل کنید و نور قرمز را به نارنجی متمایل به قرمز مبدل کنید. به یاد داشته باشید که شما این رنگ را نمی سازید، بلکه صرفاً آن را می بینید. اکنون به وسیله بازدم این رنگ نارنجی متمایل به قرمز را از ریه های خود خارج کنید. با ادامه تمرکز بر دومین چاکرا رنگ نارنجی را با دم به درون بکشید و در بازدم همان رنگ را به بیرون بفرستید. مجدداً عمل دم را انجام دهید و در این حال در صفحه بصری درون خود به چاکرای سوم منتقل شوید و رنگ بازدم را به زرد تبدیل کنید. زرد را با عمل دم، بازدم، دم تنفس کنید و پیش از بازدم بعدی بر روی چاکرای چهارم تمرکز کنید و رنگ سبز را با بازدم بیرون دهید. سبز را در دم، بازدم، دم تنفس کنید و پیش از بازدم بعدی آگاهی خود را به چاکرای گلو
منتقل کنید که نور آن آبی رنگ است. این رنگ را در بازدم از ریه های خود خارج کنید و آن را مجددا در دم، بازدم، دم تنفس کنید. در اینجا نیز پیش از بازدم بعدی به چاکرای سوم منتقل شوید و در بازدم رنگ بنفش را خارج کنید. بنفش را در دم، بازدم، دم تنفس کنید و پیش از بازدم بعدی با انتقال به چاکرای تاج رنگ بنفش را به سفید مبدل سازید. از چاکرای تاج به بیرون بروید. در همین حال بگذارید راهنمایان از معبر پسین چاکرای گلو به حوزه انرژی شما وارد شوند. حضور آنان را در ناحیه شانه و بازوان خود در قالب فشاری مختصر حس خواهید کرد. شاید حس کنید که حوزه تان از انرژی پر شده است. در اینجا ممکن است یکی شدن دستان راهنما با دستان خود و تشعشع نور از سر انگشتان خود را مشاهده کنید. سعی کنید راحت باشید و به این وضعیت عادت کنید. چنانچه مایل باشید می توانید دستان خود را به قسمتی از بدن خود تکیه دهید. می توانید با یکی از دوستان خود به تمرکز بپردازید. بگذارید دستتان با قسمتی از بدن او که محتاج شفا است تماس حاصل کند. ممکن است این قسمت مربوط به بخشی از بدن او باشد که شما آن را تشخیص نداده بودید. اجازه دهید تا انرژی باشکوه و شفابخش در ملازمت عشق از دستانتان جاری شود. هرگز از لمس عاشقانه بدن بیمار نهراسید. 4. درمان لایه کلیشه اتری، کالبد 5. هنگامی که راهنمایان تصمیم بگیرند که به لایه کلیشه اتری بپردازند، با اشاره‌ای به شفاگر می‌فهمانند که دستانش را به طور ثابت و مجزا بر 2 موضع مختلف بدن بیمار، معمولاً 2 چاکرای مختلف، قرار دهد. از این لحظه به بعد کنترل عمل شفا در دستان راهنمایان است و شفاگر عملاً در وضعیتی منفعل قرار می‌گیرد. هنگامی که من در درمان لایه کلیشه اتری مهارت یافتم، قادر به رؤیت وقایعی گشتم که در این مرحله انجام می‌شوند. باور کردن این وقایع در ابتدا برایم بسیار دشوار بود، زیرا آن را به عمل جراحی معمولی که در بیمارستان‌ها شاهدیم بسیار شبیه می‌دیدم. علاوه بر این، گاهی این تصاویر را ناشی از تصورات خود می‌پنداشتم. بنابراین از 2 تن از دوستانم که در روشنبینی کاملا مهارت دارند خواهش کردم تا در جلسات شفاگری شرکت کنند. بدین وسیله میخواستم مشاهدات آنان را با دریافت‌های خود مقایسه کنم که البته با هم منطبق بودند. آنچه که ما معمولا میدیدیم این بود: هنگامی که دستانم را به صورت منفعل بر بدن بیمار قرار میدادم، دستان اتری من از دستان فیزیکی هم جدا می شدند و به ژرفای بدن بیمار نفوذ می کردند. سپس دستان راهنمایانی که من آنان را جراح می نامم در دستان اتری من نفوذ می کردند و به مفهوم واقعی کلمه به جراحی می پرداختند. در این هنگام حجم دستان اتری من به شدت افزایش می یافت. برای انجام دادن جراحی راهنمایان لوله هایی را از دستان من می گذراندند و به بدن بیمار فرو می کردند. آنان مشخصاً از ابزاری که در جراحی معمول است استفاده می کنند. ابزاری مانند چاقوی جراحی، گیره، قیچی، سوزن، سرنگ و غیره. این ابزار برش می دهند، می تراشند، قطعاتی را از کالبد جدا می کنند، پیوند می زنند و مجدداً همه چیز را می دوزند.
یک بار سرنگ بزرگی را دیدم از درون دستانم به پایین رفت و به بدن بیماری وارد شد که اعصاب نخاعی او رشد کرده و به هم بخیه خورده بودند. در این لحظه به دوست روشنبین خود نگاه کردم و پرسیدم تو هم این را دیدی؟ او گفت آری و دقیقاً همان صحنه را برایم تشریح کرد. از آن هنگام ما در بسیاری از جلسات شفاگری با هم بودیم و همواره نیز شاهد یک صحنه واحد بودیم. تمام این اعمال در لایه پنجم حاله انجام می شوند. این کالبد ظاهراً در فضایی منفی قرار دارد که در فصل 7 شرح دادیم. بر اساس دریافتی که به وسیله حس برتر خود داشتم، فضای منفی به عکسی نگاتیو شباهت دارد که نقاط تیره در آن روشن و نقاط روشن تیره هستند. در فضای منفی جایی که انتظار خلأ داریم پر است و بالعکس. در این لایه تمام بخش‌های تهی به رنگ آبی کوبالتی هستند و همه خطوط حوزه مانند شیارهایی در بطن رنگ آبی کوبالتی به نظر می رسند. هنگامی که شخص در این منطقه قرار می گیرد، این وضعیت را کاملا عادی می یابد. سطح یا لایه پنجم برای تمام اجسام و اشکال طبقه فیزیکی در حکم کلیشه یا قالب است. اگر ساختاری در حال مختل گردد، قالب آن باید در سطح پنجم ترمیم شود تا محتوای قالب یا جسم فیزیکی در طبقه مادی سلامتی خود را باز یابد. بنابراین تمام جراحی‌های حاله باید در لایه پنجم انجام شوند. بدین ترتیب جراحی اتری در عمل عبارت است از آفرینش فضایی منفی برای رشد کالبد اتری و بهبودی آن. در طی این نوع جراحی که من آن را جراحی معنوی مینامم، شفاگر به هیچ وجه نباید دستان خود را حرکت دهد. در حقیقت در بسیاری از اوقات دستان او آنچنان فلج می شوند که حرکت دادن آنها در عمل بسیار دشوار است. هرگاه که من چنین تلاشی را به عمل آوردم، انرژی عظیمی به مصرف رساندم. نشستن بدون هیچ حرکتی که گاهی ممکن است حتی 45 دقیقه به طول انجامد، محتاج شکیبایی بیمانندی است. پس از خاتمه جراحی، راهنمایان محل زخم را ضد عفونی می کنند و به آرامی محل جراحی را بخیه می زنند. سپس دستان اتری شفاگر به کندی بالا می آیند و با دست فیزیکی او یکی می شوند. در این مرحله نیز صبر لازمه کار است. گاهی از این کندی حرکت خسته می شوم. در نهایت دستی که در سمت تحتانی تر بیمار قرار دارد معمولاً دست راستم آزاد می شود و راهنمایان از من می خواهند که آن را در امتداد بدن بیمار حرکت دهم تا به دست چپم برسد. سپس دست چپ را به آرامی حرکت می دهم و گام به گام همراه با حرکات ملایم دست و انگشتان محل جراحی شده کالبد کلیشه‌ای اتری را با قسمتی از بدن بیمار که با آن در انطباق است پیوند میزنم. این عمل با بلند کردن آرام دست از مجرای چاکراها انجام می شود تا هنگامی که شکاف حاله بسته نشود و حوزه های انرژی بخش قدیمی و جدید پیوند نخورند، دستان شفاگر از بدن بیمار جدا نمی شود. و اما در مورد مری، او در وضعیتی آرام و راحت روی میز مخصوص دراز کشیده است تا آخرین مرحله پاکسازی را انجام دهیم. البته تا حدودی از جسم خود خارج شده و در حال استراحت است. حاله او کماکان انرژی دریافتی را برای شفای خود به مصرف می‌رساند. بیمار اکنون آماده است تا برای درمان فتق مجرای مری تحت عمل جراحی معنوی قرار گیرد. هنگامی که دستانتان را بر روی چاکراهای سوم و چهارم قرار می دهید، شکل 22-15
دستان اتری شما به بدن بیمار فرو می روند و بدین ترتیب به بهترین نحو از وضعیت داخل بدن او مطلع می شوید. آن را لمس می کنید، می بینید یا می شنوید. اینک در فضای منفی هستید، اما آن را کاملا طبیعی می دانید. در حالی که سرعت فرکانسی ارتعاشاتتان افزایش می یابد، حاله شما گسترده تر می گردد. حضور شخص یا اشخاصی را در پشت سر خود حس می کنید. همه راهنمایانی که دستن در کار جراحی هستند به آرامی وارد حوزه انرژی شما می شوند. این احساس بسیار آشنا، آرام بخش و بیش از همه لذت بخش است. اینک در اقلیم فرشتگان و سرزمین آرامش قدم گذاشته اید و با تمام عالم در صلح و صفا هستید. در این حال که تسلیم و مطیع قدرت خلاقه خود هستید، دستان جراحان را مشاهده می کنید که از معبر دستان اتری شما وارد بدن بیمار می شوند و پارگی ناحیه دیافراگم را بخیه می زنند. باور کردن این عمل در ابتدا دشوار است، ولی با گذشت زمان به قدری طبیعی می شود که بدون هیجان شاهد این واقعه خواهید بود. آنچه که اهمیت دارد بهبودی بیمار است. در واقع شما به دانشی اعتماد می کنید که فراسوی تعبیرات شخصی و محدود شما به شفا می پردازد. راهنمایان پس از ترمیم پارگی قالب بازسازی شده را با سایر قسمت‌های لایه کلیشه‌ای پیوند می‌زنند. سپس حس می‌کنید که آنان به تدریج انرژی خود را پس می‌کشند. از مشاهده اینکه دستان اتری شما در چه عمقی از بدن بیمار مشغول جراحی بودند، شگفت زده می‌شوید. در ابتدای امر متوجه این ژرفا نشده بودید، ولی اکنون که حوزه انرژی در حال خارج شدن است، این امر آشکار می گردد. در این لحظه شاید حتی بیمار هم آن را مشاهده کند. سپس کنترل بیشتری روی دست راست خود خواهید داشت. رابطه آن با بدن بیمار سست‌تر می گردد و آن را به آرامی بالا می آورید. پس از اینکه دستتان را کاملا از بدن بیمار خارج کردید، انگشتان خود را کمی حرکت دهید. اینک به آرامی و ملایمت دست چپ را جدا کنید. اکنون برای پرداختن به کالبد هفتم آماده اید، ولی پیش از آغاز کار ذکر چند نکته کوچک در مورد درمان لایه کلیشه‌ای اتری ضرورت دارد. در حین جراحی کالبد کلیشه‌ای اتری، راهنمایان فرکانس رنگ‌ها، جهت جریان انرژی و محل جراحی را کاملا تحت کنترل خود در می‌آورند. هرقدر به آنان بیشتر اعتماد کنید و از دستوراتشان پیروی کنید، قابلیت‌های آنان افزایش می‌یابد. علاوه بر اقدامات معمول جراحی، آنان گاهی شما را در مقام شفاگر هدایت می‌کنند تا دو دست خود را با بی حرکتی در دو نقطه بدن بیمار نگاه دارید و از شما می‌خواهند که ارتعاشات حاله خود را افزایش دهید تا انرژی قدرتمند ارغوانی و گاهی نقره‌ای وارد عمل شود. هنگامی که جریان انرژی شدت زیادی دارد، نباید به هیچ وجه حرکت کنید، زیرا بدین وسیله نه تنها حاله بیمار که حاله خودتان نیز دچار گسستگی می‌گردد. پس از اینکه انرژی کافی برای سست کردن پیوندهای بخش آسیب دیده وارد حوزه بیمار شد، راهنمایان جریان انرژی را معکوس می‌کنند تا انرژی مرده را به خارج از حوزه بمکد. این مرحله از شفا در سطح برتری رخ می‌دهد و احتمالاً از انرژی‌های کالبد ششم استفاده می‌کند. این عمل انرژی‌های راکد به خصوصی را از کالبد کلیشه‌ای اتری جدا می‌کند. انرژی‌هایی چون قالب روانی ویروس‌ها، باکتری‌ها یا آنگونه که در یکی از تجربیات مشاهده کردم، دانه‌های سفیدی که در خون بیمار مبتلا به سرطان خون وجود دارد. این عوامل چنان از جا کنده شده و از حوزه خارج می شوند که احتمال تولید مجدد آنان در کالبد فیزیکی کاملا از بین می رود. هر از چندگاهی
گروه کوچکی از افرادی که دارای حس برتر هستند دور هم جمع می شوند تا برای مقابله با مسائل و مشکلاتی که استفاده از حس برتر در زندگی روزمره به وجود می آورد به طور دو جانبه به یکدیگر انرژی دهند. من نیز در این جلسات شرکت می کنم. علاوه بر این، هر یک از ما به شیوه خود به شفای دیگری می پردازیم. هر یک به نوبت در نقش بیمار ظاهر می شویم. این عمل بسیار ثمر بخش است، زیرا بدین وسیله نه تنها از مسائل شفاگران بلکه از مشکلات بیماران نیز آگاه می شویم. جلسات فوق بسیاری از قابلیت‌ها را در حواس من ایجاد کرده است و به وجود آورنده چارچوبی بوده که از طریق آن می توانم تجربیات شفاگری خود را به دیگران منتقل کنم. ما در راه آموختن شیوه مشاهده هر یک از کالبدهای حوزه شناسایی تجربیات مربوط به این مشاهدات و تأثیر این اطلاعات در یافتن شیوه‌های نوین درمانی هستیم. 5. درمان لایه کلیشه‌ای کتری یا بازسازی شبکه زرین هاله. کالبد هفتم. بسیاری از اوقات هنگامی که در لایه پنجم هاله اختلالی رخ می‌دهد، می‌توان آن را در کالبد هفتم نیز ردیابی کرد. بنابراین بازسازی لایه هفتم نیز ضروری است. این عمل معمولاً پیش از پرداختن به لایه ششم انجام می‌شود. هرچند در این مقطع شفاگری برخی از فرکانس‌های لایه ششم نیز به خودی خود وارد عمل شده‌اند. درمان لایه هفتم از این لحاظ با درمان لایه پنجم تفاوت دارد که در این مورد شفاگری نقشی فعال بر عهده دارد. در لایه پنجم وظیفه اصلی شفاگر تسلیم و اطاعت است. در اینجا شفاگر باید فعالانه تنفس کند و دستان و انگشتان خود را به کار گیرد. او در عین حال موظف به حفظ حساسیت و تمرکز بر سطوح برتر ارتعاشی می باشد. ارتقا یافتن تا سطح هفتم مستلزم مقدار زیادی تمرکز و کنترل تنفسی است. نور زرین این لایه بسیار نیرومند و دارای خاصیت ارتجاعی است. در اکثر اوقات این نور به شکل شبکه‌ای از ریسمان‌های نازک زرین که به شدت مستحکم هستند ظاهر می‌گردد. راهنمایان بیمار همواره برای شفا و کمک حاضر می‌شوند. اگر هوشیار باشید، آنان را مشاهده می‌کنید که از ابتدا به همراه بیمار وارد مطب می‌شوند. آنان در این مرحله از شفا معمولاً بیمار را از کالبدش بیرون می‌کشند و به مراقبت از او می‌پردازند تا آرامشی عمیق بر او حاکم شود و کار درمان تسهیل گردد. معمولاً تجربه‌ای که بیمار به یاد می‌آورد شناور بودن در فضایی آرام بخش است. غالباً بیمار پیش از بیداری یا برخاستن از تخت در پایان شفا از میزان هوشیاری خود در وضعیت یاد شده آگاه نیست. درمان لایه کلیشه‌ای کتری که عبارت است از بازسازی کالبد هفتم به وسیله نور زرین مشتمل بر دو بخش اصلی است. یک، پاکسازی و بازسازی ساختار شبکه‌ای اعضای بدن، عضلات، اعصاب و سایر بخش‌های بدن. 2. پالایش و تجدید بنای چاکراها. دستان راهنما به واسطه دستان شفاگر عمل می‌کنند و حرکات آن را تحت پوشش قرار می‌دهند. آنها معمولاً پشت سر و درون دستان شفاگر جای می‌گیرند. در هنگام کار ریسمان‌های زرین نازکی از سر انگشتان شفاگر خارج می‌شوند که با سرعت زیادی حرکت می‌کنند. سرعت حرکت این ریسمان‌ها در مقایسه با حرکات سریع انگشتان شفاگر بسیار بیشتر است. راهنمایان معمولاً برای بازسازی شبکه این کالبد شبکه مختل شده عضو مورد نظر را از بدن جدا می‌کنند و به طور مجزا بر روی آن کار می‌کنند. این اقدام تنها هنگامی صورت می‌گیرد که آگاهی بیمار اجازه آن را صادر نماید. منظور آگاهی درونی اوست، نه هوشیاری ظاهری. در این لحظات بیمار کاملا هوشیار است و در حال گفتگو با راهنمایانشان میباشد.
البته هنگامی که به جسم خود باز می‌گردد، ممکن است این گفتگو را به خاطر نیاورد. در اینجا یک بخش دیگه از کتاب حال درمانی با دستان شفابخش به پایان میرسه. امیدوارم که از شنیدن این قسمت لذت برده باشید و اگر این بخش براتون مفید بوده لطفاً لایک کنید و اون رو با دیگران به اشتراک بگذارید و انرژی مثبت رو گسترش بدید. تا درودی دیگر، بدرود.